امیدوارم که حالتون خوب باشه. فرشید سهراب هستم، نوازنده و مدرس ساز سنتور. توی این ویدیو قصد داریم قطعه شماره 48 از کتاب شیوه سنتور نوازی استاد پشنگ کامکار به اسم پیش درآمد دشتی اثر استاد موسی معروفی رو با همدیگه کار بکنیم. قطعه فوق‌العاده زیباییه و معروف، احتمالاً قطعا شنیدینش و اجراش خیلی میتونه زیبا باشه. قبل از هر چیز ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، سوالات و نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. ممنون که تا آخر ویدیو با من هستید. بریم که یه ویدیو خوب داشته باشیم. قطعه شماره 48 قطعه 2/4 و ما میدونیم که شمارشمون براش به صورت 1 و 2 و میشه. چون دیگه قطعه های این مدلی رو زیاد زدیم، من سعی می‌کنم سریع‌تر از روی اون نکاتی که دیگه تکرار شده بارها رد بشم و اگر هنوز توی اون نکته‌ها مشکلی دارید یا خوب درکش نمی‌کنید، حتما برگردید ویدیوهای قبلی رو نگاه بکنید و درس‌های قبلی رو با کیفیت‌تر تمرین بکنید که اینجا دیگه مشکلی نداشته باشید. بریم شروع کنیم از اول، ببینیم که چی میشه. دو میزان اول نوتامون هست سل سل ر ر فا ر. به راست چپش توجه کنیم، راست راست چپ راست چپ راست، پس میشه سل سل ر ر فا ر. شمارشش رو بلدیم، من با شمارش براتون میزنمش. 1 و 2 و 1 و 2 و 2. دو میزان بعد که یک عبارت رو کامل میکنه، نوتاش هست ره می ره دو دو ره دو سی دو. میزنیش رو سنتور، ره می ره دو دو ره دو سی دو. شمارشش که دیگه همه نوتا دولا چنگ هست و توی هر کدوم از تیکه ها باید یه دونه از این نوتا اجرا بشه. 1 و 2 و 1 و 2 و 2. و این چهارتا میزان یک عبارت رو تشکیل میده، پس شد 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2. میریم سراغ جمله بعد، دو میزان آخر خط اول، فا فا دو که جفت سیمای زرد و سفیده، میزان آخر، میزان آخر خط اول، دو رسی دو، پس میشه فا فا دو دو رسی دو. به راست چپش توجه کنیم که حالت قطعه همونی باشه که آهنگساز مد نظرش بوده. شمارشش با شمارش براتون اجرا میکنم. 1 و 2 و 1 و 2 و 2. دو میزان اول خط دوم این عبارت رو کامل میکنه، نوتاش هست ر می ر دو دو ر دو سی سی، پس میشه ر می ر دو دو ر دو سی سی. میشماریمش 1 و 2 و 1 و 2 و 2. این چهار تا میزان، یعنی دو میزان آخر خط اول و دو میزان اول خط دوم، براتون اجرا میکنم که بشنوید عبارت کاملش چجوری صدا میده. 1 و 2 و 1 و 2 و 2 و 2 و 2. خیلی خوب، میریم سراغ قسمت بعد. از نوت فا، یعنی میزان سوم توی خط دوم، از نوت فا به ترتیب میاد پایین، فا میره دو سی لا سول فا، پس شد. دقت کنیم که اون فا بالاش نه نوشته، میشه خرک نهم سیمای سفید. از این بالا شروع میکنیم تا فای دوم میای پایین، فا میره دو سی لا سول فا. اینو خیلی خوب تمرینش کنید که صدای همه نوتا شفاف شنیده بشه، مزرابا بد نخوره، بین دو تا سیم نخوره. فا میره دو سی لا سول فا. میزان بعد سول لا سی دو ره می، سول لا سی دو ره می. این دوتا میزان، میزان سوم چهارم خط دوم رو با شمارش میزنیم. 1 و 2 و 2 و 2 و 2. دو میزان آخر خط دوم، دو فا میره دو ره میره. باز دوباره اینجا فا عدد 9 بالاش داره، یعنی باید خرک نهم سیمای سفید بزنیم. دو فا میره دو ره میره. میشماریمش 1 و 2 و 2 و 2 و 2. این چهار میزان آخر خط دوم از فا شروع میکنه میاد پایین. 1 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2 و 2. سکوت سیاهه. میریم سراغ خط سوم، سی دوره دوره میره دو سی لا سول.
دو تا میزان رو با هم دیگه خوندم و اجراش میکنیم. سی دو ری دو ری می ری دو سی دو سی میشمارمش. یک و و او دو و و یک و و او دو و و او. بله میریم سراغ دو میزان بعد. دو میزان میزان سوم و چهارم توی خط سوم. دو می ره دو سی لا سول فا سول میشماریمش. یک و و او دو و و دو و و او. و اینجا پایان یک جمله کامله، یعنی از اول قطعه تا اینجایی که الان زدیم، یعنی میزان چهارم توی خط سوم، یک عبارت کامل تمام میشه و یه جمله جدید رو بعدش شروع میکنه. این چهار تا میزان خط سوم رو براتون اجرا میکنم. از اول خط سوم میریم سراغ جمله بعد. دو میزان آخر خط سوم. فا می فا سول لا سول فا می ره دو ره دو سی. پس میشه آها، اینجا نکته ای که داره اینه که می کرونه، علامت کرونی که کنار نوت می قرار گرفته، یعنی می باید خرک اول بخوره رو سیمای پشت خرک. می که بین خط چهارم و علامت کرون داره چه خرک اول پشت خرک، در واقع مشترک هست بین خرک هشتم سفید و اول پشت خرک. هر موقع می به مول بود خرک هشتم میزنیم، هر موقع کرون بود خرک اول میزنیم. و دقت کنید که بعدش آخرین نوت میزان کنارش علامت بمول گذاشته. اگر علامت بمول کنار این نوت می نبود، یعنی اینکه چون قبلش می کرون شده، تاثیرش تا آخر میزان باقی میمونه. پس این می هم باید پایین اجرا میشد. اما چون میخواد اون رو کنسلش بکنه، خونساش بکنه، یه علامت بمول گذاشته، یعنی می آخری رو نباید پایین بزنیم، باید بالا خرک هشتم سیمای سفید بزنیم. پس میشه فا می فا سول لا سول فا می ره دو ری دو سی. میشماریمش. یک و و او دو و و او یک و و او دو و و او. دو میزان اول خط چهارم. سولا سی دو ره می فا می ره. از فا به ترتیب میره بالا تا فای خرک نهم و برمیگرده رو ره. پس میشه سولا سی دو ره می فا می ره. میشماریمش. یک و و او دو و و او یک و و او دو و و او. این نیم عبارت، یعنی از دو میزان آخر خط سوم چهار تا میزان رو اجرا میکنم. خط چهارم میزان سوم و چهارم رو سیمای زرد میزنیم. سی ره دو می ره دو سی لا لا سول. سی ره دو می ره میشماریمش. اینجا نوت چنگ نقطه دار داریم، یعنی یک و و برای نوت اوله، او میرسه به نوت دولا چنگ، دو او و او هم که دوتا چنگه. یک و و او دو او و او یک و و او دو او و او. دو میزان بعد رو سیمای سفید. دو سی سی لا لا سل سل فا سل. دو سی سی لا لا سل سل فا سل میشماریم. یک و و او دو او و او دو او و او. این چهار تا میزان. سی ره دو می ره دو سی لا لا سول. قسمت بعد میزان آخر خط چهارم و میزان اول خط پنجم. این شروعش با یه نوت شلال، با یه نوت زینت شروع میشه. نوت زینت رو جزء شمارش قطعه حساب نمی کنیم، یعنی اصلا فکر می کنیم این نوت وجود نداره توی شمارش ما. یک و و میرسه به سی که سی که نوت چنگ نقطه داره، او میرسه به لا، دو و و هم دوتا چنگه. پس میزنیم سی سی لا دو سی سی لا سی دو سی لا سول فا. پس میشه میشمانیمش. این سی سیه رو توی ضربه یک باید بزنیم. یک و و توی یک دوتاشو میزنیم، او و دیگه میشمانیم. یک و و او دو او و او یک و و او دو او و او یک و و او دو او و او. چون علامت تکرار دو میزان داشت، این دو میزان رو من دو مرتبه اجرا کردم. میریم قسمت بعد. جمله بعد سه میزانه، اینو بهش دقت کنید. دو سی لا سی دو ره دو سی سی
لا دو سی سی لا لا رو سیمای زرد دو سی لا سی دو دو سی سی لا دو سی سی لا لا میشماریمش یک و و و دو و و و دو و و و دو و و و و دو و و و یه دولا خط تکرار داریم که برمیگرده از خط چهارم میزان آخر این قسمت تکرار میشه من این قسمت رو براتون اجرا میکنم میریم سراغ خط بعد خط یکی مونده به آخر نوتامون هست سی دوره دوره میره دو سی لا سول دو تا میزان سی دوره دوره میره دو سی لا سول میشماریم یک و و او دو و و او یک و و او دو و و او قسمت بعد لا سی دو سی دوره دو سی لا سول لا سی میزان سوم و چهارم لا سی دو سی دوره دو سی لا سول لا سی و قسمت بعد که باز دوباره سه میزان میشه سول لا سی لا سی دو سی لا سول فا سول که ولت یک هست برای بار اول اجرا میکنیم سول لا سی لا سی دو سی لا سول فا سول میشمایمش یک و و او دو او و او یک و و او دو او و او یک و و او دو او و او و این قسمت رو که زدیم برمیگردیم از یه خط مونده به آخر که دولا خط تکرار باز شده دوباره تکرار میکنیم این بار رو جه ولت یک ولت دو رو میزنیم و قطعه رو تمام میکنیم از این دو خط آخر براتون اجرا میکنم یه بار با ولت یک دوباره برمیگردیم یه بار با ولت دو میزنیم بسیار عالی یه دور از اول تا آخر براتون با مترونوم اجراش میکنم که بدونید شما باید چی اجرا بکنید این چیزی که الان میزنم چیزی که شما باید با تمرین و تکرار بتونید اینطوری یک نواخت از اول تا آخر قطعه رو اجرا بکنید چون طولانی هست دیگه همون بار اول با مترونوم براتون میزنمش سرعت قطعه 80 میدونید اون عبارت آندانته ای که کنارش نوشته یعنی با سرعت متوسط اجرا بشه عبارت توصیفیه که برای سرعت میاد و مترونوم رو دو ضربی تنظیم میکنیم و سرعت 80 یک و و او دو و و او یک و و او دو و و او اجرای این قطعه با مترونوم حالا اگر یکم تکنیک بهش اضافه کنیم قطعا میتونه زیباتر بشه این قطعه مثلا به این شکل در بیاد
که ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، سوالات و نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.